احوال شما چطوره؟ تو این قسمت از برنامه یه کار متفاوت میخوام انجام بدم. میخوام در مورد هزینه های زندگی در حال حاضر تو سال 2024 توی ترکیه باهاتون صحبت بکنم. چرا خواستم همچین برنامه بسازم؟ به این خاطر که خب این یه دغدغه فکری همه کسایی که میخوام به ترکیه مهاجرت بکنن همیشه بوده. خیلی تو دایرکت از من میپرسیدن و چند وقت پیش با بچه‌ها نشسته بودیم توی رستوران داشتیم غذا می‌خوردیم، یه سری دوستامون که از قدیم اینجا ترکیه زندگی می‌کنن و همدیگر رو می‌شناسیم، صحبت همین شد که آقا در ماه چقدر ما هزینه می‌کنیم. هر کسی یه نظری داشت میداد و من با نظر چند نفرشون کاملا مخالف بودم از لحاظ عدد و رقمی که میدادم و هی این بحثی رفت جلوتر، باعث شد من فردا استوری بذارم نظرسنجی توی چند تا کشور دنیا. حالا من 10 سالی که ترکیه زندگی می‌کنم، در مورد ترکیه و ایرانش رو باز بهتر میتونستم درک بکنم. خب درک درستی از آمریکا و کانادا و استرالیا اینا نداشتم، ولی تو اون نظرسنجی گذاشته بودم. اول در مورد ایران پرسیدم سوال رو که گفتم به نظرتون با زیر چقدر دیگه تو ایران نمیشه زندگی کرد در حال حاضر، که همینجور که تو تصویر میبینید 43% یعنی بیشترین رأی این بود که دیگه با زیر 40 میلیون تومان تو ایران نمیشه زندگی کرد. حالا نظر بعدی هم 25 میلیون تومان بود که نزدیک بود بهش، که حالا من شرایط ایرانشون خیلی بهش واقف نیستم، خیلی نمیخوام در موردش نظری بدم، شما تو کامنت ها میتونید در موردش با هم صحبت بکنید. اما در مورد ترکیه که صحبت کرده بودم چند تا رقم نوشته بودم: 15,000 لیر، 25,000 لیر، 40,000 لیر و 65,000 لیر. در واقع نوشتم زیر کدوم یکی از این رقم ها دیگه نمیشه راحت زندگی کرد، نرمال زندگی کرد، که همونجوری که میبینید دو تا رقم با 37% خیلی مساوی همدیگه پیش میرفتن، یکی 25,000 لیر در ماه، یکی 40,000 لیر در ماه. میدونید که برای اینکه بتونید نرخرم درست تبدیل بکنید یه سیولوژی 1.9 باید ضرب بکنید هر لیر رو که بفهمید تومنش چقدره. یعنی فرض بفرمایید که 40,000 لیر میشه 80 میلیون تومن ایران حدوداً، 75-6 میلیون تومن ایران. یعنی اگر میخواید تو این برنامه بیشتر درک درستی از این قضیه داشته باشید داستان این شکلیه. حالا من گفتم چرا این برنامه درست نکنم، ممکنه به درد خیلی ها بخوره که اصلا قصد مهاجرت به ترکیه دارن. البته که میدونید که مهاجرت معمولی و توریستی یک کمی سخت شده بحث اقامت ها به ترکیه و همه الان دبی انتخاب میکنن. در مورد هزینه های دبی که من نمیتونم کامنتی بدم، فقط به عنوان یه مسافر وقتی میرم میام، خب طبیعتا از استانبول هم گرونتره، ولی اونو میشه یه کسی که در واقع تو دبی زندگی میکنه ازش این اطلاعاتو بگیرید. من میدونم که قرار کلی هم کامنت عجیب غریب بگیرم زیر این ویدیو، به خاطر اینکه خیلی نظراتون این داستان و سبک زندگی ها مختلفه. یکی میتونه با یه رقم خیلی کمی زندگی بکنه، یکی با یه زندگی خیلی لوکسری باید زندگی بکنه. و همین اول اعلام کنم این شرایطی است که من تو این 10 سال بررسی کردم و این ویدیو که امروز داره گرفته میشه در واقع تاریخش رو چک بکنید 6 ماه دیگه شاید اصلا این ویدیو به دردتون نخوره، به خاطر اینکه به قول خودشون زام میاده، در واقع هی دائما در حال قیمت ها در حال بالا رفتن و تورمه و من 6 ماه دیگه مسلما این عددا رو باید ضرب در یه عدد دیگه بکنم که بتونه درست در بیاد. حالا دیگه زیاد پررفی نکنم، بریم ویدیو رو شروع بکنیم. و یادتون نره که این حرفایی که من میزنم خیلی فاکتورهای مختلفی توش دخیل هست و اگر کامنت دارید برای من میذارید بدونید که من همه اینا رو در جریانش هستم، ولی برای اینکه بتونیم یه تصمیم بهتری بگیریم من به 2 تا دسته‌بندی مختلف قیمت‌ها رو تقسیم کردم. میخوام قیمت ماهیانه در بیارم ببینیم تو 1 ماه ترکیه برای زندگی چقدر پول لازم داره. یکی رو اسمش رو گذاشتم دسته‌بندی دانشجویی برای کسایی که با مینیمم هزینه میتونن زندگی بکنن و باید زندگی بکنن. یکی هم اسمش رو گذاشتم زندگی نرمال یک آدم استاندارد معمولی، که هر جفتشون رو مجرد باید ما در نظر بگیریم. یادت نره که خیلی بالاتر از اینا میشه زندگی کرد، شاید بشه پایین تر از اون لول دانشجویی هم زندگی کرد، ولی دیگه واقعا زندگی سختی خواهد داشت. تقسیم بندی من چیه برای این دسته بندی ها؟ هزینه های اقامت، هزینه های خونه و اجاره، هزینه خورد و خوراک، هزینه حمل و نقل که حالا ماشین و اینجور چیزام توش هست، هزینه تفریحات، هزینه خرید لباس، هزینه کارهای خدماتی و هزینه های غیره و جانبی. این دسته بندی هست که من انجام دادم که توی هر دسته دانشجو رو، حالا اصطلاح دانشجو دیگه، باز دانشجو بعدو بیرا بهمون نگن دیگه، معمولا دانشجو وقتی مهاجرت میکنن اکونومی زندگی میکنن دیگه، دانشجو رو میذارم یه طرف، اون یکی هم میذارم یه طرف، بعد با ماشین حساب جمع میزنم ببینم که آقا دانشجو میتونه با ماهی چقدر زندگی کنه و یه آدم عادیه چقدر میتونه زندگی کنه. باور کن تا همین لحظه خودم جمع نزدم، یعنی اگه ویدیو تموم بشه تازه خودم میفهمم رقمه چقده، فقط اینا رو آماده کردم بیام بهتون بگم. بریم سراغ اولین قدم، یعنی بحث اقامت. کسایی که خب میخوان بیان ترکیه چندین راه مختلف اقامتی وجود داره. یه سری آدم هستن که خونه میخرن و بحث اقامتیشون رو کاور میکنن، حالا پاسپورت میتونن بگیرن یا با رقم کمتری خونه بخرن که اقامتشون اوکی بشه. ما به اینا کاری نداریم، میخوایم در مورد اکثریت مردم که با در واقع اجاره خونه اینجا اقامتشون رو تا امروز میگرفتن، که بازم تاکید میکنم الان خیلی شرایطش سخت شده، صحبت بکنیم.
بریم ببینیم چه شکلی هستش. ببین من تا جایی که اطلاع دارم، من حالا خیلی وقت اقامت توریستی نگرفتم و نمیدونم، ما بهش میگیم اقامت یک ساله موقت توریستی، اون اقامتی که همه میگیرن وقتی میان ترکیه که الانم به اون راحتی نمیدن. یه چیزی در مجموع اگر همه کاراتون رو خودتون انجام بدید با حق خاک و بیمه و اینجور چیزا، میگم اینا همه فاکتورهای مختلف داره، مثلا سنتون برای بیمه خیلی تاثیرگذاره، کسی که 40 سالشه با 18 ساله بیمهش متفاوته. اوریج وقتی در نظر بگیری 6000 تا 7000 لیر باید پرداخت بکنه یک نفر برای اقامت، که حالا من رقم 6000 لیریه رو در نظر میگیرم. خب طبیعتا این رقم رو باید تقسیم بر ماهای سال بکنی که بدونی این یه قسمتی از هزینه است که پرداخت کردی. درسته تو یه مرحله پرداخت کردی، ولی تو هزینه زندگی ماهیانت باید اینو بگنجونی دیگه. ما وقتی 6000 رو تقسیم به 12 می‌کنیم به عدد 500 لیر میرسیم، یعنی این 500 لیر رو تا اینجا داشته باشید دیگه فرقی نمی‌کنه، زندگی نرمال دانشجویی جفتش این 500 لیر رو داشته باشید. حالا هزینه‌های اجازه کار و اینجور چیزا که دیگه اصلا خیلی بالا، بیمه اجازه کار مثلا اینجا اگر اشتباه نکنم مینیمم 9 10 11 هزار لیر فقط در ماه بیمه اجازه کار داشتنه، که الان خب خیلی کارو سخت می‌کنه دانشجوام که بابت هر ترمشون باید کلی هزینه بکنن. بریم سراغ مبحث بعدی. پس مبحث قبلی برای حالت استاندارد شما ماهی 500 لیر رو انگار پرداخت کردی تو سال. مبحث اجاره خونه، یه خونه تو یک منطقه کاملا نرمال استانبول، خب استانبول خیلی بزرگه، چندین برابر تهران وسعتش و خیلی عریضه، من دارم یه منطقه مثل کاتانه، شیشلی و یه سری جاهای استاندارد رو براتون مثال میزنم، نه جای خیلی لوکس نه جای خیلی ضعیف. خب میدونید که توی استانبول هر چی به سمت شرق دور و غرب دور برید قیمت ها میاد پایین تر و شاید خونه هم نوسازتر بشه، ولی خب ما داریم توی جای اوریج رو در نظر میگیریم. یه آپارتمان معمولی و اگر یک نفر بخواد اجاره بکنه 15000 لیر در ماه رو باید در نظر بگیره. این آپارتمانی نیست که توی رزیدنس یا سیت اصطلاح خودشون باشه، جایی نیستش که بخواد بابت شارژ سنگینی بده و یه سری فسیلیتی مثل جیم و اینجور چیزا داشته باشه. در نتیجه شما 15000 لیر رو باید در نظر بگیری. حالا ما برای دانشجو اینو میذاریم 10000 لیر. چرا؟ چون دانشجو یا میتونه همخونه داشته باشه، یه خونه مثلا 20000 تایی همخونه داشته باشه، یا میتونه یه خونه 10000 لیری اصلا توی منطقه ضعیف‌تر پیدا کنه. برای یک آدم عادی اینو میذاریم 20000 لیر، برای اینکه توی یک رزیدنس عادی بخواد زندگی بکنه حداقل باید مثلا فرض کنید 15 تا 20 تا اجارهش باشه و مثلا ممکنه 2000 لیر 4000 لیر هم عایداتش باشه. عایدات چیه؟ همون شارژ ساختمونه. فعلا برای اینکه بتونیم به جمع‌بندی برسیم دانشجو رو گذاشتیم 10000 لیر در ماه، آدم استاندارد زندگی کن رو گذاشتیم 20000 لیر در ماه. بازم تاکید میکنم اینا خیلی متفاوته با هم دیگه، میتونه خیلی بالا پایین بشه. آدما اینجا زندگی میکنن تو رزیدنس هایی که مثلا ماهی 40000 لیر فقط اجاره یه خونه دو خواب است، ما به اونا کاری نداریم. بریم سراغ قبضاتون. قبضا باز توی فصلهای مختلف متفاوته و داستانش با ایران هم متفاوته. چرا؟ چون اینجا مثلا برق گرونه. تو ایران من تا جایی که یادم برق اونقدی گرون نبود. توی تابستون اگه کولرتون روشن کنید برق خیلی رقمتون میره بالا. باز دوباره ما اگه بخوایم اوریج حساب کنیم، یک آدم بین 1000 تا 1500 لیر در ماه قبض موبایلش، اینترنت خونش، آب، گاز، فلان اینا هزینه داره. اینو هم برای هر دو دسته در نظر بگیرید، که من معتقدم اون دسته آدم نرمالا که بعد میگم اون دسته آدم چیزایی کمی بیشتر هم هزینه میکنم، ولی شما 1500 در نظر بگیرید. بریم وارد دسته بندی خورد و خوراک بشیم. بیایید فرض بکنیم که اول دانشجو رو در نظر بگیریم که کاملا داره وعده‌های غذاییشو خودش رو خونه درست میکنه، که این کار خیلی بعید به نظر میرسه حتی برای یه دانشجو، بخاطر اینکه دانشجوان بالاخره بعد برن سر کلاس شاید اون تایم تو خونه نباشن، و حتی برای کارمند هم که باز سخت‌تر، معمولا کارمندا تو محیطی که هستن میرن بیرون رستوران اطراف یه غذای نرمال رو انتخاب میکنن. ولی بیایید فرض کنیم که هر وعده رو بخواد توی خونه درست بکنه، من اینو حساب کردم چون شدیداً خودم دارم تو خونه غذا درست میکنم به خاطر رژیمم، هر وعده غذا بین 50 تا 70 لیر توی خونه با خریدهایی که انجام دادید با هزینه های جانبی و حالا گاز و ماز و همه این چیزا قطعا در میاد، یعنی 60 تا باید شما در نظر بگیرید، که حالا دو وعده و نیم که اگر حساب کنیم برای دانشجوه، یعنی 2 تا 60 تا 120 تا، یه صبحونه هم 30 تا دیگه، اینایی که دارم بهت میگم اصلا پایین تر از این نمیشه، اونایی که استانبول زندگی میکنن میدونن دیگه، بعد صبح بری 2 تا سیمیت هم بخوری میشه 20 لیر. خب واسه همینم میذاریم روزی 150 لیر برای دانشجوه که میشه ماهی 4500 لیر. برای اون آدمی که استاندارد دوست داره زندگی کنه و اینا، اگر چند وعده هم بخواد بیرون غذا بخوره، حالا وعده های بیرون دیگه متفاوته، شما میتونی بری رستوران مثلا ولدان 300 لیر اوریج باید برای هر وعده غذات بدی، من اون رو گوشم 7000 لیر. پس دانشجوه شد 4500، آدم نرماله شد 7000 لیر. آقا میگم آدم نرماله قاطی نکن، اینا منظورم دانشجوها خب دارن اکونومی زندگی میکنن. رفت و آمد و حمل و نقل، اینجا دو تا دسته آدمو داریم، آدمایی که ماشین دارن، آدمایی که ماشین ندارن.
کسایی که ماشین ندارن با مترو و متروبوس و اینجور چیزا اصولا رفت آمدشون رو انجام میدن. متروبوس هم شبیه بی‌آرتی ایرانه، توی لاین خاصی اتوبوسیه که حرکت میکنه، که حالا من فکر میکنم اگر تاکسی سوار نشن حدودا ماهی 1000 لیر برای این دانشجوها باید در نظر بگیریم رفت آمدشو. اگر تاکسی سوار شید که 2000 به بالاستی، برای اینکه هر باری که تاکسی سوار میشه اوریج 300 لیر باید پول بدی کمترینش. حالا اگه ماشین داشته باشی داستانت سخت میشه. حالا باز اون به خود ماشین و مدل ماشین و این چیزا ربط داره، اونا رو ولش کن، اوریج دارم بهت میگم. اینا رو میگم پی تاکید میکنم به خاطر اینکه میدونم سری متخصص پیدا میشه میاد میگه ای من ماشین فلان دارم ماهی 500 لیر فلان. خب باشه میدونم، ولی من دارم اوریج دارم، اون از اون ورم یکی داره ماهی 50000 لیر هزینه ماشینشه. اگر دو تا باک بنزین بزنیم در ماه، هر باک بودن الان 1500 لیر در میاد، میشه 3000 لیر برای کسی که ماشین داره. هزینه های سرویس ماشینش هر 6 ماه تقریبا حدود 8000 لیر برای ماشین استاندارد، یعنی 16000 لیر هم اینجا. مالیات ماشینشون در سال که دو تا 6 ماه بعد پرداخت کنن یه چیزی هولوش 10000 لیره، یعنی این 26000 لیر جمع این ماشین داره رو تقسیم به 12 بکنی داره ماهی در واقع بیشتر از 2000 لیر، حالا ما در نظر میگیم 2000 لیر بابت داشتن ماشینش هزینه میکنه. حالا دو باک بنزین 3000 تاش هم جمع کن، یعنی ماهی 4 تا 5000 لیر 100% شما برای داشتن ماشینتون دارید هزینه میکنید، که ما همون 5000 لیر رو برای این آدم در نظر میگیریم. از این خارج میشیم میریم سراغ تفریحات. تفریحات باز چند مدله، تفریحات دانشجویی داریم که حالا اونا اصلا شاید کمتر هم در واقع به تفریحاتشون برسن، و تفریحات لوکس هم داریم. تفریحات دانشجویی یعنی این که من در نظر بگیرم سه بار در ماه فقط، حالا سه بار آخر هفته ها بری یه بار معمولی تو بشیکتاش اورتاکوی، یه جایی که دیگه لوکس و اینا نیست، بری جای معمولی یه بارم یه تفریح جانبی بکنی. من برای دانشجوی در نظر گرفتم 2000 لیر. چرا؟ چون هر باری که شما وارد یه بار معمولی حتی تو بشیکتاش بشی، سه تا آبجو بخوری و یه مثلا چیپس و ماست تو اصطلاح هم بخوری، بالاخره یه 500 لیری هزینه باید بکنی، کمه کمه کم. پس دانشجو میشه 2000 لیر در ماه. زندگی نرماله میشه سه بار اگر در ماه بری راکی بخوری، کلاب بری، یه سری اینجا هستن همش دائما تو این ایونت های مختلف هم اونا رو سر به فلک میکشه، ولی اگر سه بار بری راکی خوری کنی و سهم خودتو فقط دارم حساب میکنم، یه شب اگه بزنه به سرت دوستاتو دعوت کنی خدا نگهدار پاریس به قول پاشا، سه بار راکی خوری بری و کلاب بری و یه چهار تا تفریح دیگه این آدم استاندارده، حداقل 4000 لیر هزینه داری در ماه. اینم پس تا اینجای کار میگم اینا این 4000 تایی میتونه بشه 40000 تا در نظر بگیریم. بریم سراغ خرید لباس. خرید لباس از اون چیزایی که هر 6 ماه یک بار گذاشتم اتفاق بیفته. حالا خیلی هستن ماهی دارن لباس میخرن، نهنگ نخرن میام حالا کاری نه. خرید لباس دانشجویی گذاشتم در مجموع شما فرض کن هر 6 ماه مثلا 6000 لیر آدمه لباس بخره، برندهای معمولی تر میخره دانشجو، اکونومی زندگی میکنه به هر حال دیگه، چیزیه که در توانشه فعلا. اینو گوشم ماهی 1000 لیر. آدم نرماله، میگم این آدم خیلی نرمال دارم بهت میگم، اون کسی که زارا خرید میکنه بری یهو یه برند چیز بخری که اصلا خدا نگهدار، هر 6 ماه گذاشتم براش 10000 لیر، یعنی ماهی 1600 لیر برای آدم نرمال خرید لباسش. اینا چیزایی که درسته که تو یه بار میری تو دو سه ماه یه بار میخری، ولی بعد جمعشو بزنی تقسیم کنی به ماهای سال دیگه. از این خارج میشیم میریم سراغ هزینه‌های خدماتی مثل آرایشگاه و کارواش ماشین اگر ماشین داری و اینجور چیزا. مثلا من خودم ماهی 4 بار حتما آرایشگاه میرم، و جایی که من آرایشگاه میرم الان شده 600 لیر. کارواش ماشینم دیروز گرون کرده بود شده بود 600 لیر. اینا رو در نظر بگیر. ولی کارواش تو همین استانبول داریم 300 لیر، یعنی نصف اون قیمت هم داریم. یا مثلا آرایشگر هنوز داریم با 200 لیر. خب این دیگه بستگی داره تو چقدر به اون نظافت اهمیت بدی دیگه. باز من دانشجویی گذاشتم 1000 لیر. ببین این چیزی که دارم در مورد دانشجویی بهت میگم واقعا آوردمش رو کف خوابوندم. زندگی نرماله رو گذاشتم ماهی 3500 لیرم برای کارهای خدماتی و آرایشگاه و کارواش و فلان و بیسار. هزینه‌های جانبی، خیلی هزینه جانبی زیاد داری تو استانبول، ولی من میخوام چند تاشو فقط بهت بگم. مثل رفتن کافه تو طول روز، حالا با یکی قرار داری میری کافه یا اصلا با دوست دخترت میری دیت داری هر چیزی. پول وله، همین کسایی که ماشینتو بهشون میدی یه جا میری میرن پارک میکنن میان، که خیلی هم گرون میگیرن جدیدن. فقط برای اینکه بدونی مثلا ما تو هتل رافلز توی گایر تپه تا جایی که من میدونم وله اونجا 1000 لیره، ماشینتو میدی به هتل میری دوباره میگیری 1000 لیر بعد بهش پول بدی، یعنی 2 میلیون تومان. پول پارکینگ مثلا ایس پارک هایی که تو سطح شهر هست و خرید مارکت و همه اینا رو گذاشتم تو هزینه های جانبی و غیره. برای دانشجو گذاشتم ماهی 1000 لیر، نه پول پارکینگ میده نه هیچ چیزی، بالاخره ولی یه کافه تو ماه میره دیگه، خرید مارکت میکنه دیگه، باور کن بیشتر از 1000 لیره. حالا یه جوری اینا رو میگم انگار مثلا الان من وزیر اقتصاد ترکیه مثلا دنبالم.
برای آدم نرماله گوشم 2000 لیر، ولی بیشتر از 2000 لیر. من خودم اگه بخوام آدم نرمال حساب بکنم، من فقط 2400 لیر آرایشگاه همه، کارواش ماشینم دو بار در ماه برم، یعنی من بالای 4000 لیرم، ولی این گوشم 2000 لیر. یادتون نره تو همه این فرمولای بالایی که من حساب کردم، نه هزینه درمان و دارو حساب کردم، نه هزینه‌های تحصیلی رو حساب کردم. اینا چیزی که اتفاق میفته، اینجا دکتر و درمان گرونه. اون بیمه ای هم که اون اول گفتم بهت کردی رو اون 6000 لیره، فکر نکن خیلی کار خاصی برات انجام میده، تو شرایطی که مثلا اورژانسی بری یا جایی ممکنه کمکت بکنه. ولی مثلا اگه دندونت مشکل داشته باشه بری دندون پزشکی، با 6000 لیر مینیمم میای بیرون. یا مثلا یه ویزیت عادی 2000 لیره، توی مثلا فرض کن گوشت درد گرفته رفتی دکتر، نمیدونم فعلا، مگر اینکه حالا دوست آشنایی داشته باشی که خب این خیلی میتونه بهت کمک بکنه. ولی اینا رو من اصلا در نظر نگرفتم. یا یه چیزایی برای کسایی که ماشین دارن، مثل مالیات اتوبانا یا همین هگسه اصطلاحاً، یا مثلا هیچ مسافرتی رو من در نظر نگرفتم توی این پکیجی که دارم برات اینجا میگم. بالاخره ممکنه تو 6 ماهی بار یه مسافرت برید، خود هزینه اون مسافرت رو جمع بزنید تو طول سال، ممکنه ماهی 2000 لیر به این هزینات اضافه بکنه. اینا رو هم ننوشتم. حالا همه اینا رو بهت گفتم. پایه حقوق الان که بهش میگن آسکری اجرت توی ترکیه، که تو ایران اسمش یادم نیست، فکرام پایه حقوق میگن دیگه، در حال حاضر 17000 لیره که قرار زیاد بشه. یعنی شما یه کارمند استارباکس یا هر جای دیگه رو بخواد میاره میخواد استخدام بکنه، 17000 لیره بهش پرداخت میکنه، میگه آقا این پایه حقوق قانونی هم هست، کسی هم نمیتونه روش حرف بزنه. اوریج حقوق یک آدم هم، یک خارجی که وارد این کشور شده، ماهی 25 تا 35000 لیره. کسایی دارن 35 به بالا میگیرن که تخصصی دارن که واقعا بهشون احتیاجی هست یا سابقه دارن. اینو 25 تا 35 عرفشه دیگه. مثلا فرض کن شما باریستای یه کافه هستی که تازه داری میری سر اون کار، قطعا بیشتر از 25 به شما پرداخت نمیکنن. حالا بریم ببینیم تویی که 25000 تا گرفتی، میتونی اینجا زندگی بکنی توی ترکیه با حالت اکونومی و دانشجویی یا نه. من میخوام برم از بالا و اول بیا اول زندگی نرماله رو با هم دیگه اگه موافقی جمع بزنیم. از همین قسمت اول شروع میکنیم. خب ما یه ماهی 500 تا داریم بابت اقامت، هزینه اقامت. یه ماهی 20000 تا برای آدم نرماله داریم بابت خونه و قبض و اجاره. اینها قبض و اینا رو نمیشم، قبض اون آدم نرماله هم 1500 تاست دیگه. اینم مینویسیم. میریم پایین تر، خورد و خوراک آدم نرماله رو نوشتیم 7000 لیر. خوب میخوری آدم نرماله. میریم پایین تر، رفت آمد و برای آدم نرماله رو بعد کسی که ماشین داره در نظر بگیریم، که گفتم بهتون دیگه مثلا این با هم دیگه اگر جمع بزنیم یه سی اولوش 4500 لیر در نظر بگیریم براش، خیلی داره زیاد میشه. تفریحات رو بریم ببینیم، تفریحات آدم نرماله رو نوشتیم 4000 لیر. اینا رو همه رو قبلا صحبت کردم و بالا در موردش. خرید لباسش رو نوشتیم 1600 لیر، خیلی کم نوشتم باور کن، خیلی براش ماهیانه کم نوشتم ولی خیلی شو ببین. هزینه آرایشگاه و کارواش ماشین و خدماتی رو نوشتیم 3500 لیر واسش جمع میزنیم. هزینه های جانبی هم براش نوشتیم 2000 لیر. فکر میکنی چقدر شد؟ آدم نرماله 44600 لیر مینیمم برای زندگی در ترکیه احتیاج داره. این در شرایطیه که مسافرت نرفته، هنوز دکتر نرفته، هیچ جایش درد نکرده، هر چی شده تو خونه کار خودش رو انداخته. از من میپرسی آدم نرماله 60000 تا تو زندگی استاندارد؟ چون این سری هزینه ها رو من اصلا قطعا یادم نیست. الان ممکنه تو کامنت بذاری بگی فلان چیز چی راست میگی، من اونا رو ننوشتم. جمع بزنی زندگی استاندارد 60000 لیر در ماه برای یک نفر آدم هزینه داره. خب حالا اگر این یه نفر آدم زندگی لوکسری هم بخواد و بخواد یه خونه گرونتر زندگی کنه، ماشین گرونتری سوار شه، که تا 80-90 تا برو به راحتی بالا در ما. بریم دانشجو رو زن بزنیم. پس 45 در نظر بگی برای یک آدم عادی، میریم سراغ آقا دانشجو یا خانم دانشجو. خب اون 500 اول رو براش میزنیم اقامت، میریم اجاره خونش کمه ماشاءالله 10000 لیر براش میزنیم، قبضاشو همون 1500 براش میزنیم، خورد و خوراکش کمتر میزنیم 4500 لیر. تفلی کم میخوره دانشجو. میریم حمل و نقلشو میزنیم 1000 لیر. فرض میکنیم هیچ تاکسی سوار نمیشه در ماکی، بعید این چیزایی که اصلا دارم بهت میگم پیش میاد شرایطی که باید سوار شی. تفریحاتشو میزنیم 2000 لیر در ماه، چیزی که بالا حساب کردیم. خرید لباسشو میزنیم ماهی 1000 لیر، اصلا به خدا اینا نشدنیه دارم بهت میگم. هزینه های خدماتی و اینا رو براش میزنیم 1000 لیر، هزینه های جانبیش هم براش زدیم 1000 لیر. 22500 لیر یک آدم با کف حالت زندگی پول لازم داره برای زندگی کردن توی ترکیه.
که اگر بخوایم اینو ضرب در 1.9 بکنیم رقمش هم میتونم بهتون بگم میشه 42 میلیون خورده ای تومان. اون اولیه رو اگه بخوام بزنم 45 و اگه ضرب در 1.9 کنم اقتصاددان باشه اخباری میشه 85 میلیون تومان. پس ببین فرقش رو فهمیدی دیگه، با 23 هزار لیر دانشجو میتونه زندگی کنه، اون یکی با 45 هزار لیر استاندارد بخوای زندگی کنه. این دانشجویی که بهت گفتم یادت نره زندگی راحتی نخواهد داشت و جالبه که طبق حقوق پایه خودشون هم حتی الان یک رفعی نمیتونه زندگیشو کاور کنه. حالا سوال برات پیش میاد، پس این آدمه چه، پس چجوری دارن زندگی میکنن کسایی که همین 17 هزار لیر رو دارن میگیرن توی ترکیه؟ در مورد ترک ها اگه صحبت میکنیم هزار تا آپشن دارن، کریدیت کارت دارن که خودشون، حالا اینجا زیاد زندگی کنی تو هم کریدیت کارت میگیری، ولی فرض کن میکنیم اول کارته دیگه، همش توی بدهی کریدیت کارتن، اضافه کار وای میسن، توی خونه مامان باباشون زندگی میکنن، این از همه مهمتر، یا از قدیم خونه داشتن. اینا شرایط ترکاست، تو اصلا نباید اون ترک رو با خودت مقایسه کنی. تو فرض کن یه آدمی هستی که با سرمایه خیلی محدودی مهاجرت کردی، میام سراغ تو با 17 هزار لیر یا 20 هزار لیر من چه جوری زندگی کنم؟ ماهی 4 هزار لیر 3 هزار لیر هنوز عقبم برای کف زندگی. که درست داری میگی، یه سری کارا میکنن که میتونی ببینی، میتونی از این وسط شهر بری دورتر، میتونی هم خونه داشته باشی دو تا که مثلا اجاره خونت هی بیاد پایین‌تر، خیلی کارا رو دیگه نباید بکنی، میتونی دیگه واقعا از قید مثلا قبض تو مثلا مراقب باشی، کمتر برق مصرف کنی. واقعا زیر 20000 تا در حال حاضر توی ترکیه نمیشه زندگی کرد، اما از من بپرسی برای یک زندگی نرمال با زیر 40000 لیر نمیشه زندگی کرد. یعنی من گزینه 40000 لیر تون 37% که توی استوریم بود و بیشتر قبول دارم. امیدوارم این ویدیو به دردت بخوره و امیدوارم تو یک سال آینده حداقل این ویدیو با همین رقما بتونه بمونه که اصلا نمونه، چون الان صبح پا میشی میری چیزی میخری میگن زامگلدی، زامگلدی یعنی بدبخت شدی، گرون شده. این از این داستان، امیدوارم از این ویدیو به دردتون خورده باشه و اگه از این ویدیو این شکلی دوست داشتید بگو اخباری برات بسازه. خیلی شکریم.